خیلی جالب است. یعنی میگه کسی که خونش از شیشه هست به خونه دیگران سنگ پرتاب نمیکنه. من همینطوری داشتم امروز نگاه میکردم کتاب اصول کافی رو. جالب است دوستان عزیز، این کتاب احمد جان میتونید تصویرش رو داشته باشین؟ بله، این کتاب الاصول من الکافی تألیف ثقة الاسلام ابی جعفر محمد ابن یعقوب ابن اسحاق کلینی رازی. بر صورت این کتاب کافی است. در این قسمت در مورد اصل این کتاب و مخطوطاتی که وجود داره، من مطلب جالبی بود نظرم رو جلب کرد. این نسخه ای است که به اصطلاح بعد از تصحیح و مراجعه و یعنی تدقیق و اینا پخش شده و چاپ شده. نسخه های مخطوطی که از کافی وجود داره، اولین نسخه برمیگرده به سال 1076. نسخه دوم قرن 11. نسخه مخطوطه ای که حالا دقیق معلوم نیست از سید داماد است. نسخه تصحیح شده مخطوط در سال 1057. نسخه مطبوعه در سال 1331. نسخه مطبوعه در سال 1311. نسخه مطبوعه در سال 1282. یعنی قدیمی ترین نسخه کافی برمیگرده به سال 1076. خب شاید بگن که خیلی عادیه، این کتاب از آقای کلینی است و کلینی هم دیگه دوستان اینجا دقت بکنن متوفای سال 328 یا 329 ایشون، یعنی میشه گفت متوفای قرن 4 هجری است. قدیمی ترین نسخه ای که فعلا وجود داره برمیگرده به کدوم سال؟ به سال 1076، یعنی حدود تقریبا 6 قرن، چیزی حدود 6 قرن بعد از کلینی. حالا شاید بگن که خب روایت داریم و سند داریم فلان داریم که هیچ آشغالی ندارن این آخوندا. ما این رو نشون دادم. اصل مطلب این نیست. اصل مطلب این است که اینها در مورد کتاب کافی چرا صحبت میکنیم؟ چون یعنی صحیح ترین کتابشون بعد از قرآن، معتبرترین کتابشون که دیگه حرف ندارن رو این کتاب. من مطلب جالبی رو خدمت شما عزیزان از این کتاب نشون بدم. الان ما اینجا بیان کردیم که آقای کلینی متوفای سال 329 میگیریم هجری. این کتاب الفهرست از شیخ طایفه ابی جعفر محمد ابن الحسن توسی. ایشون متوفای سال چند است؟ 460 هجری. صاحب کتاب الفهرست تالیف شیخ الطایفه ابی جعفر محمد ابن الحسن توسی، متوفای سال 460، منشورات الشریف الرضی در قم. تشکر میکنم احمد جان. خب این کتاب، اینم صفحه دومش. در اینجا در صفحه 135 میگه محمد ابن یعقوب کلینی یکن ابا جعفر ثقة عارف بالاخبار له کتب منها کتاب الکافی یشتمل على 30 کتابا. کتاب کافی است که 30 کتاب داره. الکافی در سال، یعنی در سال 460 هجری بگیم 30 کتاب بوده. کلینی در سال 329 از دنیا رفته. الطوسی اومده در سال 408 که از دنیا رفته، یعنی در همین سالها در قرن 5 اومده کتاب کافی رو گفته که این کتاب مشتمل بر 30 کتاب است. الان یک رازی رو برای شما عزیزان یعنی بیان بکنیم از کتاب های اینا.
کسی که تقریبا حدود 1 قرن بعد از کلینی کتاب الفهرست رو نوشته میگه کافی 30 کتاب است. میاییم به روضة الجنات از آقای موسوی خانساری اصفهانی. بله، در سال 1411 هجری و 1991 میلادی چاپ شده. در اینجا در صفحه 106 در اینجا میاد مطلبی رو ذکر میکنه از کی؟ ثقة الجلیل از سید حسین ابن سید حیدر الکرکی العاملی. این کرکی عاملی متوفای چند است؟ 1076 هجری. هجری، یعنی تقریبا 500 سال میشه گفت بعد از آقای طوسی. ایشون در صفحه بعد در جلد 1 صفحه 107 مطلب زیبایی رو اینجا بیان میکنه. میگه شیخ اجازة المحقق السبزواری و عن ابن قولوی جميع المصنفات و مرویات الشیخ الامام ثقة الاسلام ابی جعفر محمد ابن یعقوب الکلینی التي من جملتها كتاب الكافي وهو 50 كتابا بالأسانيد التي فيه لكل حديث متصل بالأئمة علیهم السلام، که از بین این کتاب هایشون کتاب الکافی که شامل 50 کتاب است، بالاسانید التي فيه که با اسناد که متصل است به ائمه علیهم السلام نقل شده. آقای کرکی در سال 1076 چی گفته؟ گفته که این کتاب 50 باب است. الان خیلی از 1000 تا 1100 هم نمیخوایم بشماریم، خیلی ساده 50 کتاب است. 50 کتاب در سال 1076، یعنی در ظرف 500 سال جناب کافی چاق شدن. 20 کتاب بر کتاب کافی اضافه شده. 500 سال قبل در زمان وفات طوسی در سال 460 هجری کافی الکافی 30 کتاب بوده. در زمان کرکی که سال 1076 است و مؤلف این کتاب روضات الجنات این در قرن 12 تقریبا فوت کرده. این کتاب رو میگه که 50 کتاب است، شامل بر 50 کتاب است که کتاب حجه شما در برنامه حجت بلا حجت مفصل در مورد صحبت کردیم. این وضعیت کتاب کافی این هاست، صحیح ترین کتابشون که امیدواریم الله سبحانه و تعالی شرشون از سر مسلمان ها هرچه سریعتر برداره.